خب سلام، وقت رو تلف نمی کنم، میرم سر اصل مطلب. بچه ها یه 3 تا استوری رو پشت هم ببینید. با حسین هستیم ببینیم این روزا چه اتفاقی افتاده. برمیگردیم به شما. بریم ببینیم. بریم. سلام، روزتون بخیر، وقتتون بخیر، آدینتون بخیر. امروز رفتم سنگک بخرم برای نهار. چیز عجیب دیدم، خیلی برام جالب بود. اونم این که رفتم برای خرید سنگک، یه 2 تا گزینه داشت موقعی که میخواستم پرداخت بکنم. یکی پرداخت با کارت بانکی و رمز ارز. برام خیلی عجیب بود. پرداخت دیجیتالی زده بود، ارز دیجیتالی. پرداخت رو خب من با بانکی انجام دادم، ولی خیلی مغزم قلقلک دید. تا ویدیوش هم گرفتم میذارم براتون تو استوری بعدی، حتما نگاه کنید، خیلی جالب بود. وقتی که میزنی اون شما کالات رو میزنی، حالا هرچی که هستش قیمتشون رو برات میزنه، فی رو براتون میزنه و اون فی رو شما باید پرداختش بکنی. مرحله بعدش مرحله بعدیش خیلی برام جالب بود. یه دونه QR کد میاره و رمز ارز ریال رو شما باید پرداخت بکنی. این داره یه چیز جالبی به ما میگه که این در واقع اون انقلابی که دنبالش بودیم، انقلاب صنعتی که دنبالش بودیم، مثلا اینکه خیلی داره خاموش و بی سر صدا تو کشورمون اتفاق میفته و ما از فردا پس فردا فکر کنم اینجوری باشه که بخوایم بریم هر چیزی رو بخریم بتونیم با رمز ارز خریدش بکنیم. فعلا ریال رو گذاشتم، فکر کنم آپدیت جدیدی هم باشه تو رو. فیلم بعدی که میخوام بذارم توی استوری حتما نگاه کنید، خیلی برام جالب بود. زیادم سر صدا نکرده ولی این بم میخواد بترکه. داره اتفاقای خوبی میفته، حواسمون باشه بهش. خب امیدوارم که استوری دیده باشین، خیلی جالب بود. این استوری رو حسین دیروز استوری کرد، خیلی بازخورده جالبی گرفت. خب حسین فعال بازار سرمایه هست، کریپتو، رمز ارز، بورس، فارکس. خیلی جالب بود، خودش خبر نداشت همچین اتفاقی افتاده، استوریش کرد، خیلی ریاکشن‌های خیلی جالبی نشون داد. ما گفتیم امروز جمع شیم ضبط کنیم ببینیم با حسین ببینیم داستان چی بوده، اصلا چه اتفاقی افتاده و با شما هم اشتراک بذاریم. شاید شما هم نظراتی داشته باشین، توی کامنت ها حتما نظر بذارید، ما رو سابسکرایب کنید اگه ویدیو جذاب بود. ما میخوایم به چالش بکشیم، خیلی از بحثا تو حوزه بازارهای سرمایه رو میخوایم به چالش بکشیم. خب حسین یه توضیح بده ببینیم داستان چی بود، چه اتفاقی افتاد، اصلا این استوری برای چی گذاشتی، کجا رفته بودی، یه توضیح بده ببینیم چه خبر بود. قبل از هر چیزی سلام عرض ادب خدمت تمام عزیزایی که دارن ما رو نگاه میکنن و بالاخره میخوان دنبال بکنن این قضیه رو. حسام اون روزم که این استوری رو گرفتم بازخورده خیلی خوبی گرفتم از مردم، یعنی از هم فالوورایی که داشتم بازخورده جالبی گرفتم. یک سری موافق بودن، یک سری مخالف بودن، یک سری نقد کردن، یک سری اینجوری بودن که اصلا میدونی چرا اینجوری شده. مثلا در کل مردم یه اکت خوبی نشون دادن، یعنی افرادی که توی فالوورای من بودن اکت خوبی نشون دادن و من این اصلا چرا این اومد تو ذهنم، چرا اینجوری شدش که مثلا من گفتم که حتما بیایم یه دونه ویدیو رو ضبط بکنیم، مثلا یه کاری رو شروع بکنیم تو این قضیه. به خاطر اینکه زمانی که ما این چیز رو می‌بینیم، یعنی این اتفاقی که توی مملکت ما افتاده رو داریم می‌بینیم، به نظرم باید دیگه بریم به سمت این که یه آگاهی بدیم به مردم، یه در واقع آماده سازی بکنیم برای این موضوع. هرچند که خیلی هم دیره، یعنی تو کشور ما خیلی دیر این اتفاق افتاد. از سال 1399 بانک مرکزی ایران این توکن رو راه انداختش و پشتیبانیش کردش. الان هم که داریم میبینیمش که توی اکثر نونوایی‌ها داریم این قابلیت رو داریم میبینیم. حالا من تو نونوایی‌ها رو بیشتر دیدم، حالا اگه بچه‌ها جای دیگه هم دیدن حتما تو کامنت‌ها با ما بگن. خب این حوزه یه حوزه خیلی بزرگیه حسام، یعنی انقلاب خیلی عجیب غریبی داره اتفاق میفته تو دنیا که حالا این موج کوچیکه مال ما بوده. چیز عجیب غریبی هم نیستش، چیز خیلی جدیدی نیستش. خب مردم الان USDC رو میدونن، USDT رو باش خیلی در ارتباطن، دیدنش. دقیقاً شبیه همین رو حسام توی آمریکا ما داریم به اسم USDC، United States Dollar Coin.
که اونجا هم در واقع اون حاکمیت آمریکا هم یه همچین چیزی رو راه انداخت، به خاطر اینکه دنیا داره میره به سمت توکنایزه شدن، به سمت کریپتوکارنسی و بلاکچین. خب بالاخره یک انقلابی داره اتفاق میفته و باید همه باهاش همسو بشن. کشور ما هم خب بالاخره این توکن ریال رو آورد و این استارت زد. به نظرم داره زمینه‌سازی‌های عجیب غریبی انجام میشه. الان یعنی ما ادعا میتونیم بکنیم چیزی به اسم توکن ریال وجود داره؟ آره وجود داره و توی اون آخرین ویدیو هم اگه بچه‌ها دیده باشن، دقت کرده باشن، ولت به چیز بود زده بود، کیف پول بیت. خب اگر از اون استفاده می‌کردن میتونستن QR کد رو اسکن بکنن و پرداختی انجام میشد. این یعنی که داره یه زمینه‌سازی‌های بزرگی انجام میشه. ولی خب برای من اصلا این سوال بودش که چرا هیچ کس در موردش صحبت نکرد؟ چرا هیچ کس در موردش یه خبری نرفت؟ چرا شبکه‌های خبر ما در مورد مسائل صحبت نکردن؟ هرچند که خیلی‌ها دارن باهاش مقابله میکنن، خیلی‌ها دارن باهاش همسویی میکنن، مخصوصا بچه‌های انجمن بلاکچین ایران هم خیلی دمشون گرم دارن پرقدرت عمل میکنن. من خودم عضو رسمی انجمن بلاکچین ام و از سال 99 که حالا مثلا ما تو سیتکس بودیم درگیر این مسائل بودیم، یعنی من اون خبرها رو اون زمان شنیده بودم ولی ندیده بودم جایی که مثلا از این استفاده بشه یا به خودش کاری انجام. ولی خب به طور کل دارم میگم اگر این قضیه به خودش با این سرعتی که الان داره پیش میره به خودش انجام بشه، حساب ما باید شاهد این باشیم که بانکداری هامون کلا تغییر شکل بده. چون ماهیت بلاکچین و کریپتوکارنسی خب الان اکثر افرادی که دارن نگاه میکنن فکر کنم با این قضیه آشنا باشن که بلاکچین یعنی غیر متمرکز، ذاتش دیسنترالایزه، حالا به زبان انگلیسی میشه دیسنترالایز یا غیر متمرکز. ولی حتی تو این حوزه هم الان ما توی حوزه دیفای به معنای واقعی با این قضیه برخورد نکردیم، به خاطر اینکه حاکمیت ها اکثرا دارن با این قضیه یک سری مقابله‌ای میکنن. خب بالاخره یه هزینه‌هایی داره دیگه، هر کشور و هر حاکمیتی که بخوادش این کارو بکنه باید یه سری هزینه‌ها رو بپردازه. الان این توکن ریال متمرکزه یا غیر متمرکزه؟ همین موضوعه. ببین ما الان توی دنیا یه چیزی به نام استیبل کوین داریم خب که معادل $1 چیزی به نام USDC ما نمیتونیم بهش بگیم غیر متمرکز واقعی، به خاطر اینکه در اصول و در منطق بلاکچین میگه که حاکمیت ها تسلطی بر این مسائل نخواهند داشت. یعنی چی؟ یعنی من و شما و افرادی که همین الان بیننده ما هستن، اینها قراره که خودشون یه حاکمیتی پیدا بکنن، یه قدرت دسترسی به مالی خودشون رو داشته باشن. ولی خب این رو هیچ حاکمیتی نمیخواد بپذیره، این طبیعیه، هر حاکمیتی باهاش مقابله میکنه و خب الان توی اخبار مختلف هم توی دنیا داریم که مثلا دارم میگم روسیه، چین، ایران و کشورهای دیگه، خود آمریکا اتفاقا خیلی با این قضیه مقابله کردش که میخواستش اصلا نره تو این حوزه، به خاطر اینکه باید قوانینش رو کلا تغییر بده و یه جورایی دست اون حاکمیت داره کوتاه میشه از این نظارتی که دارن. اما همه چیز توی تمامی انقلاب ها نگاه بکنی، همه چیز به معنای واقعی اون شعاری که داده بودن اتفاق نیفتاد. اینجا هم همین اتفاق افتاده. الان مثلا ما انتظار داریم که تو حوزه کریپتوکارنسی، در حوزه بلاکچین، صرافی ها دیگه مثلا کاری نداشته باشن با یک حاکمیتی. یعنی منی که مثلا تو ایران دارم زندگی میکنم دیگه حداقل تو این قضیه بند نشم یا تحریم نشم، ولی برای اینکه اون صرافیه بره مثلا رنگ بالایی بگیره توی دنیا، باید یک سری قوانین فدرال رزرو یا قوانین آمریکا رو بپذیره. برای اینکه بپذیره باید مثلا میگم با یه سری از کشورها کار نکنه که الان بچهای تریدر، بچه‌ای که تو این حوزه فعالن، با این قضیه خیلی دست و پنجه نرم کردن. بنده خدا الان درک میکنن من دارم چی میگم و متاسفانه این قضیه برای ما هستش که یا باید از این ور کوچ بکنیم بریم توی یه دونه صرافی دیگه. ما اولش مثلا توی بایننس بودیم، از بایننس کوچ کردیم رفتیم توی یه دونه صرافی دیگه. چرا؟ به خاطر اینکه بایننس میخواست بشه رنک یک صرافی و یه اصطلاحی هم در انگلیسی وجود داره برای اینها، سنترالایز یا متمرکز.
وقتی که متمرکز میشه در واقع از اون شعار بلاکچین و کریپتوکارنسی داره جدا میشه، یعنی به معنای واقعی نمیره توی اون قضیه. بعد در این موضوع هم خب ما با همین قضیه برخورد داریم دیگه. الان توکن ریال هم که اومده قطعا یک سری در واقع محدودیت ها براش قائل خواهند شد. اینطوری نیستش که شما بگی که آقا هر کسی هر جوری خواستش رفتار بکنه، هر کسی هر کاری خواست باش بکنه. نه، چون مسائل پولشویی و مسائل خلافی که داخلش وجود داره باید یه جوری جلوش گرفته بشه. این طبیعیه و هممون هم میپذیریمش. ولی اینکه مثلا چه مزیتی داره؟ الان مثلا چرا مثلا توکن ریال اومده؟ یکی از مزیتاش اینه که سرعت ترانزکشن شما میاد پایین، میره بالا به اصطلاح. یعنی شما با سرعت بیشتری میتونی این ترانزکشن رو انجام بدی. خب اینم یکی از قابلیت‌های بلاکچینه که در خودش داره. اما در کل حسام ما باید یک علم حداقل بیسیکی تو این قضیه داشته باشیم. خب من توی استوریم هم گفتم داره یه اتفاقی عجیب غریبی میفته و باید هر چه سریعتر به این قضیه بپردازیم. خب الان بانک مرکزی پس قبولش کرده که اومده روی بحث. اصلا بانک مرکزی آوردهش بالا. اصلا بانک مرکزی این رو آورده بالا. یعنی یک پشتوانه‌ای داره این قضیه. آیا میتونیم بگیم که مثلا ریال میتونه یک کوین به حساب بیاد در نه کوین که نیست. نه کوین میتونه بشه یا نمیتونه. ببین کوین و توکن یک مقوله دو تا مقوله دارن برای خودشون. خب که حالا ما تو ویدیوهای بعدی که می‌خوایم در مورد بلاکچین و در مورد کریپتوکارنسی صحبت بکنیم با بچه‌ها تو اونجا کامل توضیح میدیم که آقا کوین چیه، توکن چیه، چرا مثلا به این داریم میگیم توکن، چرا مثلا به فلان ارز یا به فلان پروتکل میگیم توکن، چرا بهش نمیگیم کوین. این هم مثل بقیه توکنه، چون در واقع شبکه اصلی خودش رو نداره، یعنی یک شبکه مستقلی نداره. اما وقتی که این توکن اومده یعنی چی؟ یعنی داره یک توکنایزی داره داخل کشورمون اتفاق میفته. خب شما این وقت توکن اومده یعنی از فردا باید بتونید در حوزه بلاکچین، یعنی یک دیفای رو ایجاد میکنه، دیسنترالایز فایننس رو یا حوزه مالی غیر متمرکزی رو باید ایجاد بکنن دیگه براش دیگه، وگرنه دلیلی نداره که مثلا توکنایزش بکنن. خب ما در حوزه مثلا بورس ما یه شرکتی داریم الان تو این حوزه داره خیلی قوی عمل میکنه و واقعا درود به مدیرش و کارکنان عزیزش که دارن کار میکنن. شرکت مزدکس، این شرکت فوق‌العاده داره عمل میکنه و توکنایزه داره میکنه. تمامی اون سهام هایی که داره الان توی بورس خرید و فروش میشه رو داره توکنایزش میکنه. جالبه. آره خیلی چیز خفنیه و اگر داره این اتفاق میفته پس باید یک سری بسترایی هم براش آماده بشه دیگه. یعنی من فردا بخوام برم مثلا الان دارم توی بورس دارم معامله میکنم، دارم با ریال دارم معامله میکنم. خب اونجا هم پس باید یه توکنی باشه دیگه، چون داره توکنایزه میشه یه توکنی باید براش قرار داده بشه دیگه. پس میبینیم که داره یک اتفاقای جانبی زیادی میفته که هیچ کس در واقع من حداقل ندیدم. یعنی توی سایت‌ها گشتم و این ور اونور گشتم دیدم که هیچ کس در موردش صحبتی نکرده، هیچ کس یک آشناییتی نداده و این رو برای خودم یک در واقع مأموریتی دونستم که در حدی که میدونم بیام یه کمکی بکنم تو این حوزه. یعنی با هم دیگه کاری بکنیم، یه صحبتایی بکنیم در این حوزه، افراد رو باشون یعنی با این مقوله آشناشون بکنیم. من یه چیزی اضافه کنم. من خواهش میکنم دوستانی که حالا این ویدیو رو میبینن، چون قراره که با حسین یه سری ویدیوها رو شروع بکنیم به ضبط کردن. هدف ما هم بحث این نیست که پکیجی فروخته بشه، دوره‌ای فروخته بشه، یه دوره همیه. حالا اسمم حتی الان انتخاب نکردیم، میخوایم با مشارکت شما اصلا اسم انتخاب کنیم برای چنلمون. این اولین ویدیومونه. میخوایم که یه دوره همی باشه، یه سری دیتاهای خیلی شسته رفته دوره هم به اشتراک بذاریم تو کامنت ها. بعداً هم میخوایم که به شکل لایو وبینارهایی برگزار بکنیم که شما مشارکت بکنید. حالا تا الان چون ما چنل ما سابسکرایبر زیاد نداره، توی بحث یوتیوب داریم بارگذاری میکنیم، ولی خواهشم اینه که شما ما رو سابسکرایب بکنید، لایک بکنید اگر موضوعات جذاب هست، که بتونیم با حسین یه سری برنامه‌های خوبی تدوین کردیم و آماده هست. ویدیوهای بعدی ما در حال تدوینه و میخوایم آپلودش کنیم. امیدوارم که شما هم کمک بکنید که شاید یه انرژی هم حسین بگیره، من بگیرم و دوستان دیگه
که بتونیم ادامه بدیم. یه مقدار شاید محتوای ما با محتوای دیگه که شاید داخل چنل‌های دیگه، مدیاهای دیگه می‌بینید مثل اینستاگرام یا یوتیوب متفاوت باشه. نه بحث انگیزشی داریم نه هیچی، می‌خوایم به چالش بکشیم. کلاً حوزه بازار سرمایه رو می‌خوایم به چالش بکشیم. نه هینتی به کسی میدیم، نه تشویق می‌کنیم کسی رو به سمتی بره یا نره. یه لایک یا سابسکرایب یا حمایتی بکنید، شیر بکنید، شاید بتونیم یه دوره همی خوبی متمایز از محتواهای دیگه داشته باشیم. خب حسین چیکار بکنیم؟ آیا تمایل داری؟ البته صحبت که کردیم گفتی که هستی، چیکار بکنیم برای جلسات آینده؟ حاضر هستی که به بازار سرمایه من اتفاقا توی ذهنم این بودش که من یه در مورد یعنی با هم دیگه بیایم در مورد بلاک چین صحبت بکنیم. اول از همه اصلا بشناسیم مثلا به حوزه بلاک چین رو، چون تا الانش هم خیلی دیره. یعنی هر کسی تا الان نمیدونسته یا حداقل یک خیلی کم در موردش اطلاعات داشته، خیلی دیره. من از بچه‌ها خواهش میکنم که لااقل با این ویدیوها یه ذره بیشتر وقتشون رو بگذرونن، چون میخوایم یه حرفای خیلی بزرگی بزنیم داخلش، یه سری مسائلی رو بگیم که شاید تا الان کسی در موردش صحبت نکرده و یه سری فکتایی رو میخوایم بگیم، یه سری مسائل رو میخوایم بررسی بکنیم. به خاطر همین به نظرم بریم روی این که اول اصلا مثلا از همون صفر شروع بکنیم دیگه. آره. بلاک چین رو بشناسیم، کریپتو رو بشناسیم، بعد بازارهای مالی اصلا چی ان، چه شکلی ان. بعد الان اتفاقا روزی داشتم دقت می‌کردم مثلا با بعضی از تریدرها که داشتیم صحبت می‌کردیم، حالا مثلا یه چند تا هم از شاگردای خودم بودن، اینا یه مشکل بزرگی که پیدا کردن استرسه. یعنی تو این حوزه مثلا تریدی که دارن انجام میدن استرس شدیدی دارن و نمیتونن اون سرمایه خودشون رو در واقع به چه صورتی باید مدیریتش بکنن. خب بحث جالبیه. میخوای مثلا جلسه بعد اصلا بذاریم برای همین استرس از من اوکی‌ام، شخصیت شناسی و روانشناسی بازار و استرس و به نظرم اصلا اگه بچه‌ها ما رو کمکمون نکنن، یعنی اگر اون حمایت نباشه بچه‌ها خب نمیتونیم این کارو انجام بدیم و واقعا نیاز داریم بهتون که کامنت بذارین، مشارکت بکنید و ما رو به دوستانتون معرفی بکنید، چون میخوایم کار بزرگی با همدیگه انجام بدیم، نه اینکه یک نفر بخواد یه کاری انجام بده بعد بقیه بخوان استفادهشون. همه بیایم با همدیگه دست به دست همدیگه بدیم. خب این اتفاقی که تو کشور ما افتاده یک جرقه‌ای شده برای یک اتفاق بزرگ و این موج کوچیکه رو ما باید غنیمت بشمریم لااقل، چون اگر اون موج بزرگ بیادش به نظرم خیلی داریم عقب میافتیم. دوباره ما توی انقلاب‌های قبلی که اتفاق افتاده، انقلاب‌های صنعتی که اتفاق افتاده، ما باز دوباره ایستادیم، همه چیز انجام شد، بعد اومدیم در موردش صحبت کردیم، بعد اومدیم گفتیم آقا داره چه اتفاقی میفته. به نظرم الان بیایم این کار رو انجام بدیم قبل از اینکه این اتفاق بیفته. ما لااقل یک آگاهی داشته باشیم در این حوزه که به صورت درست پیش بریم. خب اگه موافقی، من یه چیزی الان ذهنم اومد، بحث اینه که علاوه بر اون بحث روانشناسی که چه کسی اصلا اجازه داره وارد بازار سرمایه بشه روی رمز ارزها، فارکس و یا بورس ورود بکنه، علاوه بر اون اگه اجازه میدی توی قسمت دوم اپیزود بعدمون راجع به این که اصلا مثلا بازار کریپتو میتونه به عنوان یه شغل در ایران به حساب بیادم صحبت بکنیم. آره. من سوالم اینه، میگم که آقا من میتونم اگر مثلا توی چک لیستم پاس کنم که من از نظر شخصیتی آمادگی اینو دارم ورود به بازار سرمایه کریپتو یا فارکس یا هر چیز دیگه‌ای بکنم، آیا این میتونه شغل باشه یا نه؟ باید شغل دوم سوم باشه؟ چون فکر میکنم این سوال خیلی ها باشه که آیا این شغل میتونه باشه یا اینکه باید شغل دوم و سوم و پنجم باشه. میتونه سیف باشه؟ آدم‌های ما داریم بیاری صحبت کنن بگن آقا شغل من اینه، من صبح پا میشم تا شب شغلم اینه، درآمد از هیچ جای دیگه ندارم. چون میبینیم یه سری آدم‌هایی که خیلی پول دارن، خیلی راحت بگیم بچه پول داره، ماشین خوبشو سواره، لباس خوبشو داره، خدمت شما که همه چیش رو به راهه، نگاه میکنی میگی کار چی؟ میگی کریپتوه. ولی سوال من اینه آیا واقعا این امکانات رفاهی که الان داره رو از بازار سرمایه کریپتو فارکس به دست آورده یا نه فقط بچه پول داره شوآف میکنه که من اینه؟ این سوال خود منه. من میگم آیا من با آریال سرمایه اگر آموزش درست ببینم میتونم آینده خودم رو در 20 سال آینده 30 سال آینده
تصور کنم یه ویژن، یه میژنی داشته باشم بگم من این شغل من شده، میخوام 3 سال 4 سال 2 سال سال هزینه کنم بابت آموزشم، دیگه کار دیگه نکنم، دیگه اسنپ کار نکنم، دیگه مهندسی رو بذارم کنار، دیگه نمیدونم کار وکالت نکنم، حتی پزشکی نکنم. من پزشک سراغ دارم پرورش طیور داره، مرغ گوشتی داره پرورش میده، یعنی این چیز بدی نیست. اینو اگه موافقی ما این 2 تا مبحث رو به بچه‌ها قول بدیم که جلسه بعد ما رو دنبال کنید حتما. ما جلسه بعد پس با اون چیزی که حسین گفت قرار راجع به 2 تا موضوع صحبت بکنیم. یک، بحث روانشناسی و روانشناختی اشخاص که چه آدم‌هایی اجازه دارن اصلا وارد حوزه رمز ارز، کریپتو، فارکس و بازار سرمایه باشن. 2، اینکه آیا این میتونه شغل برای شما باشه یا نه. حسین من عرضی ندارم، اگر صحبت خاصی داری. نه منم هیچ صحبتی ندارم و فکر کنم این صحبتی که الان که انجام دادی که برای مثلا ویدیوهای بعدی بذاریم به نظرم خیلی جذابه و درد اکثر جامعه ما و چون ما الان در کشوری داریم زندگی میکنیم که یه ذره اقتصادش وحشتناکه اوضاعش و مردم دیگه وقت این مسائلی که بیادش بپردازه که مثلا آقا بلاکچین به صورت اصولی چیه، ترید به صورت اصولی چه شکلیه، اینها چون وضعیت داره وحشتناک میبینه به خاطر همین یه ذره دوست نداره که بیاد تو این حوزه که بفهمه دقیقاً چه اتفاقی افتاده، اصلا وقتشو نداره. خب ولی خب به نظرم توی این ویدیوهایی که حالا بعدا می‌خوایم بگیریم به نظرم خیلی خوب میشه، یعنی میایم در مورد مسائل صحبت میکنیم و لااقل حالا شما درست کلاس نرفتی فلان نرفتی نخواستی مطالعه بکنیم، میایم با هم دیگه این کارو انجام میدیم، مثل چند تا رفیق میشینیم دور هم دیگه یه سری مسائل رو بررسی میکنیم، هر کسی نقدی داره ما پذیرا هستیم، نقدها باعث رشد ما میشن، هر کسی میتونه به ما کمک بکنه که آقا مثلا در چه موضوعی الان بیشتر مثلا نیاز دارین که در مورد صحبت بکنیم. خب ما باز دوباره در مورد اون مسئله حتما کمکتون میکنیم و شما هم کمک ما باشید. من صحبتی ندارم حسام جان. قربانت، من تشکر میکنم مجدد اگه تا اینجا ویدیو ما رو دیدین، تشکر میکنم از شما. امیدوارم که یادتون نره اگر فکر میکنید که مطالب ما ارزنده هست و میتونه کمک کنه حمایت کنید، چیز دیگه ما نمیخوایم. من عرضی ندارم، مراقب خودتون باشین. به زودی ویدیو جدید ما آپلود میشه. حسین یه خداحافظی بکن تا جلسه بعد. شب و روزگار بر شما خوش. خدا نگهدار، مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.